موزو بنداز برام. بچه این کار تو خونه امتحان نکنین. چجوری بندازم؟ بنداز. زیبا شد. بخوریم. سلام. خب بچه 2020 بالاخره تموم شد. با اینکه سال جدید میلادیه، بعد ما تقویم و عید و سال نو و اینای خودمون رو داریم، ولی باز من همیشه از هر بهونه استفاده میکنم برای اینکه سعی کنم به خودم انگیزه بدم، یه ذره برنامه‌ریزی کنم، هدفهای جدید و تصمیمای جدید و اینا بگیرم. واسه همین امروز با هم دیگه قراره این کارو بکنیم. خوبیش اینه که 2 ماه وقت دارم. اگه این برنامه‌ای که برای خودم چیدم و انجام ندادم، دوباره سر عید یه سری دیگه برنامه میچینم. بعد اگه دیگه اونا رو هم انجام ندادم، سر تولدم آبان یه سری دیگه برنامه میچینم. برای 2021 من یه سری نیو ایرز رزولوشن دارم یا همون تصمیم‌های سال نو که معمولاً به همه اینا عمل نمی‌کنم، ولی اول سال در هر صورت میچینمشون. ماهای اولم خیلی سعی می‌کنم بهشون عمل کنم. یکی از مهمتریناش اینه که یه ذره بیشتر سعی کنم به خودم برسم، حواسم به خودم باشه، به چیزی که دلم میخواد، به کارهایی که دوست دارم انجام بدم. خیلی وقت تو دلم مونده. کلا کار کردن روی یوتیوب و این سیستمی که آدم هر هفته از خودش ویدیو بگیره، بشینه اون ویدیو رو کلی ساعت ادیت کنه، بعد بذارتش روی پلتفرمی که کلی آدم میتونن ببیننش، باعث میشه که نظر بقیه خیلی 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 تو زندگی آدم تاثیر بذاره. واسه همین یهویی برگشتم نگاه کردم، دیدم توی یه سال خورده گذشته خیلی از خودم دور شدم، به خاطر اینکه خیلی وقتا چیزایی که میخواستم بهتون بگم، کارهایی که میخواستم جلوی دوربین انجام بدم و انجام نمیدادم و نمیگفتم، به خاطر اینکه خجالت میکشیدم یا احساس میکردم که الان مسخره‌ام میکنین یا یه مقدار زیادی هیت بابتشون میگرفتم. با اینکه واقعا به نظر خودم اینا چیزایی نبودن که کسی بخواد بابتش به کسی دیگه گیر بده یا حرف بدی بزنه یا توهینی کنه یا هیت بده. ولی هرچی هست باعث شد که من کمتر نشونتون بدم کارهایی که دوست دارم و چیزایی که دوست دارم. واسه همین مهمترین کاری که امسال میخوام انجام بدم اینه که هم زندگی خودم و هم زندگی کاری و کانتنتم رو بیشتر ببرم به سمتی که علاقه خودمه. یه کار دیگه که امسال میخوام حتما انجامش بدم، شما اگه دوست داشتین میتونین با من انجام بدین، اینه که 24 تا کتاب بخونم تو سال. یعنی هر ماه سال 2 تا کتاب بخونم، یه دونه فیکشن یه دونه نان فیکشن. سال پیش کلا 10 تا کتاب خوندم که مثلا 3-4 تا شد اصلا دوست نداشتم. کسی کتاب نمیخونه یعنی چه کسی دیگه کتاب نمیخونه؟ یعنی چی کسی کتاب نمیخونه؟ کتاب گرفتم. من سال پیش یه کتاب خوندم. تو کتاب نخوندی سال پیش، چرا الکی میگی؟ نشون بده. جوزف آلبرز. این از این کتابای کافی تیبل کتابه که به عنوان دکور میذارن. نشون بده. چیش نشون بده؟ همش عکسه. همش عکس بچه‌ها. کتاب عکسای- خوندن دیگه دموده شده بچه‌ها. چرا کتاب انقدر- خوندن تو زمان قدیم بود. زمان قدیم با جوهر و تر می‌نوشتن. اون موقع کتاب بود. کاش تموم من شد. بودم. کاش من الان اون موقع نتفلیکس بودم. اسکول. دارک اکادمیا کاش بودم من. اینم کتاب تا اینجا 3 تا خط داره فقط که مطمئنم اون 3 تا خطم نخوندی. خلاصه که امسال 24 تا کتاب میخوام بخونم. اگه دوست دارین بیشتر راجع به کتابای هر ماه بدونین، برام بنویسین که توی اینستاگرام استوریاشونو بذارم براتون. آخر سرم کلیشه‌ای ترین رزولوشن دنیا رو دارم، اونم این که ورزشمو دوباره شروع کنم. پیتزا کمتر بخوری. یا پیتزا کمتر بخورم، ولی چون میخوام پیتزا زیاد بخورم بعد خیلی ورزش کنم به جاش. میشه منم بگم چی میخوام امسال؟ لامبورگینی میخوام. کلا من برنامه چیدن رو خیلی دوست دارم. یکی از کارهاییه که همیشه انجام میدم، حتی که بعضی وقتا دقیق وقت نکنم به اون برنامه ها عمل کنم، همین که اون لحظه میتونم ایده‌ای توی سرم و ددلاین‌های اون ماه و کاری که بعد انجام بدم و جلوی چشام روی کاغذ ببینم خیلی بهم کمک میکنه که از گیجی در بیام. برای همین قبل از هر چیزی کاری رو که میدونم اون ماه باید انجام بشن، توی روزایی که بعد انجام بشن روی یه دونه تقویم دیواری بزرگ مینویسم. هر رنگی هم مخصوص یه کاریه، مثلا سبز برای ورزش، زرد برای ویدیو ضبط کردنه، بنفش برای توییچه. اینی هم که دارین میبینین یه نمونه حدودیه از کاری که من اول هر ماه انجام میدم. واقعیش که مال خودمه ممکنه یه خورده با این فرق کنه. یه دلیلی که ممکنه آدم کلی بشینه برنامه بریزه ولی بعد به خیلی‌هاش عمل نکنه اینه که یادش بره هدف اصلیش چی بوده یا اصلا برای چی میخواد همه این برنامه‌ها رو بچینه، قراره به چه چیزی برسه. واسه همین من بعد از اینکه اون برنامه کلیه رو نوشتم، میشینم واسه خودم توی یه دفتر هدفهای طولانی مدتمو مینویسم، ارزشامو مینویسم، چیزایی که برام مهمه، چیزایی که بهم انگیزه میده که بتونم اون برنامه رو انجام بدم. چون وقتی که روی کاغذ مینویسمشون راحت‌تر میتونم
ببینمشون و درکشون کنم. کار بعدی که میکنم اینه که برنامه‌امو یه خورده دقیق‌تر برای 3 روز آینده مینویسم، فقط برای 3 روز، به خاطر اینکه قبلا اینو هفتگی پرش میکردم. بعد از اول هفته تا آخرش خیلی اتفاق ممکنه پیش بیاد، ولی تا 3 روز آینده حدوداً میدونم چی به چیه، میدونم بعد چی کار کنم. فردا و پس فردام که از خواب پاشم برنامه خودمو کامل میدونم، واسه همین هیچ استرسی قرار نیست داشته باشم. آخرین کار که من خیلی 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 به همه پیشنهادش میکنم اینه که یه سری از این کارا رو توی گوگل کلندر وارد میکنم. اپلیکیشنش هم روی اندروید هست هم روی آی او اس هست. باحالیش اینه که وقتی ساعت کارتون رو مشخص کنین روی دیوایستون بهتون نوتیفیکیشن میده، بهتون ریمایندر میده. واسه همین خود این خیلی وقتا باعث میشه که آدم مثلا پاشه یه کاری رو انجام بده یا یادش بیفته اگه یادش رفته باشه، و اینکه میتونی مثلا بری ببینی یه سال پیش همین ساعت همین روز چی کار کردی، که خیلی به درد نمیخوره ولی نمیدونم چرا برای من خیلی هیجان انگیزه بعضی وقتا. سلول عشق حبس نگاه کشی، آره اینجوری دوست دارم، ولی بازم رو میله هاش یه ضرب میتونی ضرب بیشتر بگیری، گری ترش کن. نه یه دونه اینجوری آها تو بنده دل ساعت عشق حبس نگاه تو میکشم، ولی بازم رو میله هاش عکس چشاتو میکشم، و قصه بی سر و ته. Wait to find that you're not there. Bah, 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 bah. What do I do to make you love me or want me? What I gotta do to be heard? Oh, it's sad, so sad, so sad. It's a sad, sad situation. And it's getting more and more absurd. Solo. داری میگیری؟ و این نشد که آسمان قاج باز کرد و آذرخشی به زمین نمالیدید. خب؟ و از آتش آن آذرخش برخاست افسانه‌ای. افسانه‌ای به نام همسایه‌ام رو بگو. افسانه‌ای به نام کوروش و صندلی گیمینگش. Yes! این خفن ترین صندلی دنیاست بچه‌ها. ورتاگیر. جنسو ببین، ابریشم خالص. نه روکشو میبینی؟ بچه این طلا زیرش، روش روکش پلاستیکه، فهمیدین؟ جنس مقاوم. حالت ارتجاعی بچه ها میبینین؟ بچه ها سوراخ‌ها رو ببین، به درد همه کار میخوره، همه کار. بچه ها سبک مثل پر. جز ورتاگیر صندلی دیگه انگار رو سنگ نشستیم. ولی جدی بچه‌ها اینو خود ورتاگیر بهمون مسیج دادن، گفتن فکر کنیم کوروش‌زیزی صندلی نداره، بعد یه دونه براش بفرستیم. مرسی ورتاگیر، دمتون گرم که واسم فرستادین. مدلش هم عین مال منه، فقط مشکی تمامش، برای من سفید دو برش و یه جای روی صندلی. برای تو آشغاله نسبت برای تو آشغال. برای تو اونی بود که دموی شورومشون بود، همین روش میشستن فرزاستو. برای من
برای من تازه چراغ داره، برای تو نداره. برای من اینجاش سفیده. بعد این RGB کیتش هم چند وقت پیش برام فرستادن، من توی اینستاگرامم گذاشتم. جدی این باحاله، واسه من نمیفرست آقای ورتاگیر؟ نه 2 تا چراغه که خیلی راحت میره اونجایی از صندلی که خالیه سوراخه. با یه اپ هم میشه رنگشون رو عوض کرد، ولی من چون اتاقینام الان آبیه رنگشو آبی گذاشتم. وقتی آدم میشینه روش خیلی خوشگل میشه این 2 تا نورا. چرخاشو ناسا دیولپ کرده. خب این هر چرخ عادی نیست، اینو روی شاتلاش رو مریخ میذارن. هر کاری کنی صندلی نمیافته. ببین زمین اونو سر بودنشو ببین، انگار کره مال دیگه چرخاش همینجوری میره تا ابد میره. خب به این میگن جنس. خب جا داره یه تشکر جدی کنم از ورتاگیر که این صندلی واسم فرستادن بدون اینکه اصلا ازشون بخوام. و مخصوصا بچه شمایی که تو خونه این داری ما رو نگاه میکنی، همیشه حمایت میکنی، هوای ما رو دارین، همه اینا بخاطر شما.